برای چی اومدی ایران؟ برای چی نیام ایران؟ اینجا وطنمه. اینجا نیام کجا برم؟ پس چرا تو الان تو آمریکا بودی؟ اونجا هم وطنمه. چون وطن مثل مادر آدم میمونه. مگه آدم میتونه 2 مادر داشته باشه؟ میتونه؟ 2 پدر چی؟ میتونه؟ همش تقصیر منه. برادرم بی تقصیر. چی میگی تو؟ این برادرته؟ اگه این برادرته اون مرد که آشغالم باباته. خوبه والا ما اینجا بی کس و کارم نیستیم. همه نفهم آشغال نمیفهمید. این چی بود اسمش؟ استیلی. این زمین ما رو لابد میدن به این استیلی. کوفتش. آخه مگه نمیگه ایران خیلی بزرگه؟ خب یه زمین دیگه میدن به استیلی، برای چی با زمین ما رو بدن؟ بله ایران خیلی بزرگه ولی ما هم خیلی بدشانس. خیلی